طرز تهیه نان بربری در منزل دقیقا مثل نونوایی ها. مواد لازم: آرد به همراه بهبود دهنده یا همون آرد شیرینی پزی 420 گرم، آرد سبوسدار 1/4 پیمانه، نمک 1/2 قاشق چایخوری، مایع خمیر 1 قاشق غذاخوری، شکر 1/2 قاشق غذاخوری، کره آب شده 1 قاشق غذاخوری. مواد لازم برای رومال نون بربری: آرد 1 قاشق چایخوری، آب نیم پیمانه. ابتدا مایع خمیر رو در نیم پیمانه آب ولرم کاملا حل بکنید و برای 5 دقیقه کنار بگذارید. برای تهیه رومال نون بربری روی حرارت ملایم رو به بالا آب رو به همراه آرد اضافه بکنید و کاملا آرد رو در آب حل بکنید و اجازه بدید مایع روی حرارت یه مقدار غلیظ بشه. بعد از اینکه مایع یه مقدار غلیظ شد اون رو از روی حرارت بردارید و کنار بگذارید. برای تهیه خمیر نون بربری در یک کاسه بزرگ آرد رو اضافه کنید، آرد سبوسدار رو اضافه کنید، شکر به همراه نمک رو اضافه کنید و مقداری مخلوط کنید. سپس مقداری آب ولرم اضافه کنید، همچنین کره آب شده رو اضافه کنید و شروع کنید آرد رو مخلوط کردن. مقدار کم دیگه آب اضافه کنید و آرد رو دوباره مخلوط کنید. در این مرحله مایع خمیر رو که کنار گذاشته بودیم رو به آرد اضافه بکنید و با دستتون شروع به ورز دادن بکنید تا یک خمیر لطیف به دست بیاد. در خلال ورز دادن ممکنه مقدار کمی آب نیاز باشه که به آرد اضافه بکنید تا خمیر لطیفمون به دست بیاد. دقت بکنید آب رو بسیار کم کم اضافه بکنید تا خمیرمون خراب نشه. به محض اینکه آردمون به صورت یک خمیر تقریبا چسبنده در اومد، خمیر آماده هستش. روی خمیر رو با پارچه تمیز بپوشونید و برای 1 ساعت کنار بگذارید. بعد 1 ساعت خمیرمون 2 برابر شده. مقداری خمیر رو ورز بدید در کاسه. سپس خمیر رو به 2 قسمت مساوی تقسیم بکنید. هر قسمت رو با دستتون به صورت یک چونه گرد و لطیف در بیارید. و روی یک سینی که زیرش رو آرد پاشیدید قرار بدید. روی سینی فرو کاغذ شیرینی پزی بکشید و روی کاغذ شیرینی پزی رو مقداری آرد بپاچید. چونه های آماده شده رو روی کاغذ شیرینی پزی گذاشته و با دستتون کاملا اون رو بکشید تا به صورت یک بیضه کشیده به شکل نون بربری فرم بگیره. طول نون بربری که شما آماده میکنید دقیقاً بستگی به سینی فرتون داره. بعد از اینکه کاملا خمیر رو کشیدید و آماده شد با استفاده از نوک انگشتاتون شیارهایی از بالا تا پایین خمیر ایجاد کنید، دقیقاً مثل شکل شیارهای نون بربری. سپس روش رو یه پارچه تمیز بکشید و دوباره برای 20 دقیقه کنار بگذارید. در این مرحله فر رو در دمای 200 درجه روشن کنید. بعد از 20 دقیقه خمیر نون بربری رو مقداری با دستتون دوباره باز بکنید. سپس از رومالی که آماده کرده بودیم با قلمو تمام سطح خمیر نون بربری رو آغشته بکنید. سپس در صورت تمایل میتونید سطح نون بربری رو دانه های کنجد بپاچید، همچنین میتونید سیاه دانه هم بپاچید یا هر چیزی که مورد علاقتون هستش.
سینی فر رو داخل فر در طبقه وسط به مدت 10 الی 15 دقیقه قرار بدید تا نون بربری ها آماده بشن. نون بربری های ما بعد 10 دقیقه آماده شدن. اجازه بدید نون بربری ها مقداری خنک بشن. این نون بربری ها رو میتونید در یخچال یا فریزر نگه دارید و هر موقعی که بخواید توی توستر دوباره به شکل تازه در میان.